بحثی که ما داریم مطرح میکنیم تو آراد بحث تجارت الکترونیک، یعنی اینکه شما بتونید یک کسب و کار تجاری برای خودتون راه اندازی کنید در بستر اینترنت. اینترنت ابزاریه برای تبلیغات. در واقع اگر بخوایم تمام مشاغل دنیا رو بررسی کنیم، میرسیم به این شغل هایی که انسان های پولدار برای خودشون انتخاب میکنن. بررسی کنید افرادی که میشناسید به عنوان پولدارها، ثروتمندان ایران و جهان، به این موضوع باید اشاره بشه که چه شغلی انتخاب کردن. وقتی بررسی میکنیم میبینی یا تولید کننده هستن، یا تاجرن، یا بیزینسمنن، دارن بیزینس انجام میدن، ترید انجام میدن. و ما هم میتونیم، چرا نتونیم؟ یعنی بحث اینجاست که چرا عده‌ای این مشاغل تاپ رو برای خودشون انتخاب کردن و در مسیرهای دانشگاهی و درسی که همه میخونن ازش صحبت نمیشه. اصلا همش صحبت درس ها اینه که آخرش باید کارمند بشی، برای یک نفر دیگه کار کنی، جیر خودش باشی، ازش حقوق بگیری. و اصلا بحث کارآفرینی که آقا خودت ارباب خودت باش، خودت رئیس باش، تو بیا نیرو استخدام کن، به این مسائل اشاره نمیشه. و خب از بچگی متاسفانه یه مسیری رو برای ما انتخاب کردن به نام درس. بعد رشته هامون رو انتخاب کردیم، یکی رفت انسانی، یکی رفت تجربی، یکی رفت کاردانش، یکی رفت فنی حرفه‌ای، یکی رفت هنرستان، یکی دیگه رفت ریاضی. شاخه بندی کردن و بعد همه این گروه ها قرار هست که کارمند بشن. و مدیران کیان؟ افرادی که در رشته انسانی انتخاب کردن، اینها قرار مدیر بشن. عده دیگه باهوش‌ها که رشته ریاضی انتخاب کردن، رشته تجربی انتخاب کردن، اینا قرار کارمند این افراد باشن. اما صحبتی از بیزینس نمیشه، صحبت از پول نمیشه. امروز میفهمید که پول در تجارته. تجارت شغلی نیست که امروز پدید اومده باشه. شما وقتی به تاریخ نگاه میکنی، امامان شما هم حتی تاجر بودن، پیامبر شما هم تاجر بود. میگه حضرت خدیجه چرا ثروتمند بود؟ شغلش چی بود؟ این همه پول از کجا آورد؟ میگه تو کار تجارت بود. پس پول در تجارته. این اگر پول میخوای باید تاجر باشی، باید در خرید و فروش خودتو بندازی تا بتونی پول به دست بیاری. اگر در ایران و جهان معلمی رو دیدید که پولدار هست، بدونید این معلم از شغل معلمی پولدار نشده. زمینی خریده، زمینی فروخته، ملکی خریده، ملکی فروخته، ماشینی خریده، ماشینی فروخته. از خرید و فروش هست که پول به دست آورده. اگر وکیلی دیدید پولدار هست، از همین مسیره. اگر پزشکی رو دیدید پولدار هست، اگر فوتبالیستی دیدید پولدار هست، میبینی آقای دایی مثلا پولداره، این پولش از کجاست؟ از فقط فوتباله؟ اگر فقط فوتباله، پس هر کس که فوتبالیست هست باید پولدار باشه. چرا نیست؟ چرا به اندازه آقای دایی پس اینها ثروت ندارن؟ میبینی که آقای دایی، آقای قلنویی همه تو کار بیزینس هستن، وارد کننده و صادر کننده یه محصولی هستن، حالا در صنف خودشون یا غیر خودشون. تخصص پیدا کردن، اطلاعات پیدا کردن، فهمیدن پول کجاست و گفتن بریم در این حوزه ها کار کنیم. امروز هر کس که بخواد تجارت کنه، هر کس که بخواد صادراتی انجام بده، باید سرمایه داشته باشه. یعنی چی؟ شما مثلا یک محصول رو در ایران انتخاب میکنی، تولید کننده هم نیستید، میگید آقا میخوام زعفرون کار کنم و تجارت این محصول رو بر عهده بگیرم. خب زعفرون رو میخواید به کدوم کشور ارسال کنید؟ مثلا میگه آقا عراق میخوام ارسال کنم، میخوام به امارات بفرستم. یک سفر 3 روزه امروز اگر شما به امارات بخواید داشته باشید، حداقل 30 میلیون تومان سرمایه نیازه. فقط سفر رو، قرار نیست خرید فروشی انجام بدید. سفر، این که شما یه هتل باید بگیری، یه بلیط باید بگیری، بری و بیای، این 30 میلیون حداقل سرمایه‌ای که برای 3 روز فقط. چرا 30 میلیون؟ کی میتونه بگه؟ چرا انقدر عدد بالا؟ ارزش پول ما. احسن، ارزش پول ما بسیار بسیار پایینه. پول ما طرفدار نداره. برای همین باید زیاد پول پرداخت کنیم برای اینکه بتونیم یک هتل معمولی حتی دریافت کنیم. اما اینترنت یه ابزار کاملا رایگانه، اونقدر قیمت نداره
و از این ابزار راحت تر میشه استفاده کرد تا اینکه شما بیای در بسترهای فضاهای محیطی بخوای تبلیغات کنی. اینکه بری حضوری، آیا رفتی اونجا کسانی هستن جنس رو از شما بخرن یا نه؟ مثلا من الان یه چمدون پر کردم زعفرون، این چمدون رو میخوام ببرم امارات. خب سوال، کجا باید ببرم؟ زبون اولا با کی باید صحبت کنم؟ با چه زبونی باید صحبت کنم؟ آیا الان ببرم پول نقد اینا تو جیبشون به من میدن و میخرن؟ سفارش های بعدی چگونه است؟ نکته اولش اینه که به کی باید بدم؟ به مغازه‌دار باید بدم؟ اگر به شرکت های پخش باید بدم، شرکت های پخش رو از کجا پیدا کنم؟ 3 روزم فرصت دارم، 5 روزم فرصت دارم، 50 میلیون مثلا پول دارم، میخوام برم و برگردم یه چنین اطلاعاتی دریافت کنم. چگونه ممکنه؟ میبینید در شیوه های سنتی آدم های عادی جامعه هرگز نمیتوانند صادرات کنن، هرگز نمیتوانند. بله اون پزشکا، وکلا، اونهایی که سرمایه های خوب دارن، سفرهای خارجیشون هم دارن میرن و حالا یه دوری هم میزنن و یه تحقیقی هم میکنن و مشتری خودشون به دست میارن. اما دیگران نمیتونن از چنین ظرفیت ها و فضایی استفاده کنن. چرا؟ چون سرمایه‌شو ندارن و گزینه مناسبی هم حتی نیست. یعنی اگر یک تاجری به شیوه سنتی همین روشی که گفتم بلند شه بره یک کشور دیگه و تحقیق کنه، اگر از این شیوه برگرده بگه مهندس من ماهانه مثلا 50 میلیون دارم سود میکنم، میگم اگر این فرد اینترنت رو میشناخت و تو اینترنت خودش رو قرار میداد، میتونست 4 برابر تا 10 برابر سود کنه.